به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 44. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و کانال ما رو به دوستان خود معرفی کنید. خلع اصلاح کردن و عصبانی ساختن با اثر آینه‌ای. داوری: آینه واقعیت را منعکس می کند، اما ابزاری عالی برای فریب است. وقتی در برابر دشمنان خود از اثر آینه‌ای استفاده کنید، دقیقاً همانطور که آنها انجام می دهند نمی توانند استراتژی شما را بفهمند. اثر آینه‌ای آنها را مسخره و تحقیر می کند و باعث می شود بیش از حد واکنش نشان دهند. برای نگه داشتن آینه‌ای برای اعمال آنها درسی به آنها می آموزید. تعداد کمی از افراد می توانند در برابر اثرات آینه‌ای مقاومت کنند. اثرات آینه‌ای: نوع شناسی مقدماتی. آینه ها این قدرت را دارند که ما را آزار دهند. با نگاه کردن به انعکاس خود در آینه اغلب آنچه را می خواهیم ببینیم می بینیم. تصویری از خودمان که با آن راحت تر هستیم. ما تمایل داریم خیلی دقیق نگاه نکنیم و چین و چروک ها و لک ها را نادیده بگیریم. اما اگر به دقت به تصویر منعکس شده نگاه کنیم، گاهی اوقات احساس می کنیم خودمان را آنگونه می بینیم که دیگران ما را می بینند. به عنوان فردی میان افراد دیگر، یک شی نه سوژه. این احساس ما را به لرزه در می آورد. ما خودمان را می بینیم، اما از بیرون منهای افکار و روحی که آگاهی ما را پر می کند، ما یک چیز هستیم. در استفاده از جلوه های آینه‌ای ما به طور نمادین این قدرت آزاردهنده را با بازتاب اعمال دیگران، تقلید از حرکات آنها برای ناآرام نمودن و عصبانی کردن آنها دوباره ایجاد می کنیم. آنها با ایجاد احساس تمسخر، شبیه سازی، عینیت و تصویری بدون روح عصبانی می شوند. همین کار را کمی متفاوت انجام دهید. ممکن است احساس خلع اصلاح کنید. شما خواسته ها و خواسته های آنها را کاملا منعکس کرده اید. این قدرت خودشیفتگی آینه هاست. در هر صورت اثر آینه‌ای باعث خشمگین و بیقرار شدن دشمن می شود و در آن لحظه شما قدرت دستکاری یا فریب دادن آنها را دارید. اثر آینه‌ای دارای قدرت زیادی است، زیرا روی ابتدایی ترین احساسات عمل می کند. چرا اثر آینه‌ای اصلی در قلمروی قدرت وجود دارد؟ اثر خنثی کننده در اساطیر یونان باستان، گورگون مدوسا مارهایی با زبان بیرون زده، دندانهای بزرگ و چهره‌ای چنان زشت داشت که هر کس به او نگاه می کرد از ترس تبدیل به سنگ می شد. اما پرسئوس قهرمان موفق شد مدوسا را با صیقل دادن سپر برنزی خود به آینه بکشد. سپس با استفاده از انعکاس در آینه او را هدایت کرد و بدون اینکه مستقیما به او نگاه کند سر او را برید. اگر سپر در این مثال یک آینه بود، آینه نیز نوعی سپر بود. مدوسا نمی توانست پرسئوس را ببیند. او فقط اعمال منعکس شده خودش را میدید و قهرمان پشت این صحنه او را دزدید و نابود کرد. این جوهر اثر خنثی کننده است. همان کاری را که انجام دهید که دشمنان شما انجام می دهند، اقدامات آنها را تا جایی که می توانید دنبال کنید. آنها نمی توانند آنچه را شما انجام می دهید ببینند. آنها توسط آینه شما کور می شوند. استراتژی آنها برای برخورد با شما بستگی به واکنش شما نسبت به آنها به گونه‌ای مشخص دارد. با انجام یک بازی تقلید آن را
خنثی کنید. این تاکتیک اثری تمسخرآمیز و حتی خشمگین دارد. بسیاری از ما تجربه کودکی را به یاد می‌آوریم که کسی با تکرار دقیق کلماتمان ما را اذیت می‌کرد. پس از مدتی معمولاً نه چندان دور می‌خواستیم با مشت به صورت او بزنیم. اگر در بزرگسالی با ظرافت بیشتری کار کنید، همچنان می‌توانید از این طریق مخالفان خود را ناامید کنید. با محافظت از استراتژی خود با آینه تله‌های نامرئی می‌گذارید یا حریفان خود را به دامی که برای شما در نظر گرفته‌اند هل می‌دهید. این تکنیک قدرتمند از زمان سانتزو در استراتژی نظامی استفاده شده است. در زمان ما اغلب در مبارزات سیاسی ظاهر می‌شود. همچنین برای پنهان کردن موقعیت‌هایی که شما هیچ استراتژی خاصی در آن ندارید مفید است. این آینه جنگجوست. نسخه معکوس اثر خنثی کنندگی سایه است. شما بر هر حرکت حریفان خود سایه می اندازید بدون اینکه آنها شما را ببینند. از سایه برای جمع‌آوری اطلاعاتی استفاده کنید که بعداً استراتژی آنها را خنثی می کند. زمانی که بتوانید هر حرکت آنها را خنثی کنید، سایه مؤثر است، زیرا پیروی از حرکات دیگران به معنای به دست آوردن بینش ارزشمند درباره عادات و کارهای روزمره آنهاست. سایه وسیله‌ای برجسته برای کارآگاهان و جاسوسان است. اثر نارسیس جوان یونانی با نگاه به تصویری در آبهای یک برکه عاشق خود شد و فهمید که این تصویر انعکاس خودش است و نمیتواند عشقش را به پایان برساند. ناامید شد و خود را غرق کرد. همه ما مشکل مشابهی داریم. ما عمیقاً عاشق خودمان هستیم، اما از آنجایی که این عشق یک شیء عشقی خارج از خودمان را حذف می‌کند، به طور مدام ناراضی و برآورده نشده باقی می‌ماند. اثر نارسیس بر این خودشیفتگی جهانی نقش دارد. شما عمیقاً به روح افراد دیگر نگاه می کنید. عمیق ترین خواسته ها، ارزش ها، سلیقه ها و روحیه آنها را درک نمایید، زیرا این موارد را در آنها منعکس و خود را تبدیل به نوعی تصویر آینه‌ای می کنید. توانایی شما در انعکاس روان آنها قدرت زیادی به شما می دهند. آنها ممکن است تهرنگی از عشق را احساس کنند. این به سادگی توانایی تقلید از شخص دیگری است، نه از نظر فیزیکی بلکه از نظر روانی بسیار قدرتمند است، زیرا بر عشق نارضایتی کودک به خود بازی می کند. به طور معمول مردم ما را با تجربیات و سلیقه خود بمباران می کنند. آنها به سختی تلاش می کنند تا چیزها را از چشم ما ببینند. این آزاردهنده است، اما فرصت بزرگی را نیز ایجاد می کند. اگر بتوانید با انعکاس عمیق‌ترین احساسات شخص دیگری را درک کنید، او مجذوب و خلع سلاح می شود. این اتفاق به ندرت رخ می دهد. هیچ کس نمی تواند در برابر این احساس منعکس شدن هماهنگ در دنیای بیرون مقاومت کند، حتی اگر شما آن را به نفع او و برای اهداف فریبنده خودتان بسازید. اثر نارسیس هم در زندگی اجتماعی و هم در تجارت معجزه می کند و آینه اغواگر و درباری را به ما می دهد. اثر اخلاقی: قدرت استدلال کلامی بسیار محدود است و اغلب برعکس آنچه مد نظر است انجام می شود. همانطور که گراسیان بیان می کند، حقیقت به طور کلی دیده و به ندرت شنیده میشه. اثر اخلاقی راهی عالی برای نشان دادن ایده های خود از طریق عمل است. خیلی ساده شما با چشیدن طعم داروی خود به دیگران درسی می آموزید. در اثر اخلاقی شما آنچه را دیگران با شما انجام داده اند منعکس می کنید و این کار را
به گونه‌ای انجام می‌دهید که به آنها بفهمانید دقیقاً همان کاری را انجام می‌دهند که با شما کردند. شما باعث می‌شوید آنها احساس کنند که رفتارشان ناخوشایند بوده است. برخلاف شنیدن شکایت و ناله کردن شما درباره آن که فقط دفاع آنها را تقویت می‌کند و همونطور که احساس می‌کنید نتیجه اعمالشان به آنها منعکس شده است. به عمیق‌ترین معنا متوجه می‌شوند که چگونه با رفتار غیر اجتماعی خود دیگران را آزار می‌دهند یا مجازات می‌کنند. ویژگی‌هایی را که می‌خواهید از آنها خجالت بکشند عینیت می‌دهید و آینه‌ای ایجاد می‌کنید که در آن به حماقت‌های خود خیره شوند و درباره خود درس بیاموزند. این تکنیک اغلب توسط مربیان، روانشناسان و هر کسی که باید با رفتار ناخوشایند و ناآگاه دست و پنجه نرم کند استفاده می شود. این آینه معلم است. صرف نظر از اینکه رفتاری که مردم با شما داشتند واقعا اشکالی دارد یا خیر، اغلب می تواند به نفع شما باشد که آن را به گونه‌ای به آنها بازتاب دهید که باعث شود درباره آن احساس گناه کنید. اثر توهم. آینه ها به شدت فریبنده هستند، زیرا این حس را ایجاد می کند که شما به دنیای واقعی نگاه می کنید. با این حال در واقع شما فقط به یک تکه شیشه خیره شده اید که طبق آنچه همه می دانند نمی تواند جهان را دقیقاً همانطور که هست نشان دهد. همه چیز در آینه برعکس است. هنگامی که آلیس در کتاب لوئیس کارول از شیشه چشمانداز می‌گذرد، وارد دنیایی می‌شود که پشت به جلو و چیزی فراتر از بصری است. اثر توهم از ایجاد یک کپی کامل از یک شی مکان شخص ناشی می شود. این کپی به عنوان نوعی ساختگی عمل می کند. مردم آن را به عنوان چیز واقعی در نظر می گیرند، زیرا ظاهر فیزیکی چیز واقعی را دارد. این تکنیک برجسته هنرمندان کلاهبردار است که به طور استراتژیک دنیای واقعی را تقلید می کنند تا شما را فریب دهند. همچنین در هر عرصه‌ای که نیاز به استتار است کاربرد دارد. این آینه فریبکار است. مشاهدات جلوه های آینه. رعایت قانون 1. در فوریه 1815 امپراتور ناپلئون از جزیره البا، جایی که توسط نیروهای متحد اروپا زندانی شده بود، فرار کرد و در راهپیمایی که ملت فرانسه را برانگیخت به پاریس بازگشت و سربازان و شهروندان را از همه طبقات به سمت خود جمع کرد. بعد جانشین خود پادشاه لوئیس 18 را از تاج و تخت تعقیب کرد. با این حال در ماه مارس پس از تثبیت مجدد خود در قدرت باید با این واقعیت روبرو می‌شد که وضعیت فرانسه به شدت تغییر کرده است. کشور ویران شده بود. او هیچ متحدی میان سایر کشورهای اروپایی نداشت و وفادارترین و مهمترین وزیرانش او یا کشور را ترک کرده بودند. تنها یک مرد از رژیم قدیم باقی مانده بود: ژوزف فوشه، وزیر سابق او. ناپلئون در طول سلطنت قبلی برای انجام کارهای کثیف خود به فوشه تکیه کرده بود، اما هرگز نتوانست وزیر خود را مشخص کند. او گروهی از ماموران را برای جاسوسی از همه وزرای خود نگه داشت تا همیشه بر آنها برتری داشته باشد، اما هیچ کس چیزی به فوشه نگفت. اگر وزیر مشکوک به اعمال نادرستی میشد، عصبانی نمیشد یا شخصاً اتهام را نمیپذیرفت. او تسلیم میشد، سر تکان میداد، لبخند میزد، رنگ آفتاب پرست را تغییر میداد و با نیازهای لحظه سازگار میشد. در ابتدا این کار تا حدودی خوشایند و جذاب به نظر می رسید، اما پس از مدتی ناپلئون را ناامید کرد که احساس می کرد از این مرد لغزنده خسته شده بود. او زمانی مهمترین وزرای خود از جمله تالیران را برکنار کرد.
اما هرگز به فوشه دست نزد. بنابراین در سال 1815 که دوباره به قدرت رسید و به کمک نیاز داشت، احساس کرد که چاره‌ای به جز منصوب کردن فوشه به عنوان وزیر پلیس خود ندارد. چندین هفته پس از سلطنت جدید ناپلئون، جاسوسان ناپلئون به او گفتند که معتقدند فوشه با وزرای کشورهای خارجی از جمله مترنیخ اتریش در تماس مخفیانه بوده است. ناپلئون از ترس اینکه ارزشمندترین وزیرش به او خیانت کند مجبور شد قبل از اینکه خیلی دیر شود حقیقت را دریابد. او نمیتوانست مستقیما با فوشه مقابله کند. شخصا مرد مانند مارماهی لغزنده بود. او نیاز به اثبات سخت داشت. به نظر می رسید که این در آوریل رخ داد، زمانی که پلیس خصوصی امپراتور یک جنتلمن وینی را که برای انتقال اطلاعات به فوشه به پاریس آمده بود دستگیر کرد. ناپلئون دستور داد که مرد را به حضور او بیاورند، سپس او را تهدید به شلیک کرد تا اعتراف کند. مرد شکست خورد و اعتراف کرد که نامه‌ای از مترنیخ به فوشه داده است که با جوهر نامرئی نوشته شده بود و ترتیب جلسه مخفیانه ماموران ویژه را در بازل میداد. بر این اساس ناپلئون به یکی از عوامل خود دستور داد تا در این جلسه نفوذ کند. اگر فوشه واقعا قصد داشت به او خیانت کند، سرانجام به دام میافتاد و به دار آویخته میشد. ناپلئون بی‌صبرانه منتظر بازگشت مأمور بود، اما مأمور در کمال تعجب چند روز بعد ظاهر شد و گزارش داد که چیزی نشنیده است که فوشه را در یک توطئه دخیل کند. در واقع به نظر می رسید که دیگر مأموران حاضر به فوشه مظنون بودند که آنها را دوباره صلیب کرده است. گویی او در تمام مدت برای ناپلئون کار می کرد. ناپلئون برای یک لحظه این را باور نکرد. فوشه دوباره او را فریب داده بود. صبح روز بعد فوشه به دیدار ناپلئون رفت و گفت: آقا، من هرگز به شما نگفتم که چند روز پیش نامه ای از مترنیخ داشتم. ذهن من پر از چیزهای لحظه‌ای بزرگتر بود. علاوه بر این، فرستاده اون از دادن پول درباره نیاز برای خانایی نوشته به من خودداری کرد. این نامه به طور کامل آمده. ناپلئون که مطمئن بود فوشه با او بازی میکرد منفجر شد. فوشه، تو خائنی، من باید تو رو دار بزنم. او به آزار و اذیت فوشه ادامه داد، اما نتوانست او را بدون مدرک اخراج کند. فوشه فقط از سخنان امپراتور ابراز شگفتی کرد، ولی از درون لبخند زد، زیرا در تمام مدت مشغول بازی آینه کاری بود. فوشه سالها میدانست که ناپلئون با جاسوسی شبانه روز از اطرافیانش در رأس آنها قرار میگیرد. وزیر با جاسوسی از جاسوسان ناپلئون از این بازی جان سالم به در برده بود و به این ترتیب هر گونه اقدام ناپلئون را علیه او خنثی می‌کرد. درباره ملاقات در بازل او حتی ورق را برگرداند. با اطلاع از مأمور دوگانه ناپلئون آن را طوری تنظیم کرد که به نظر برسد فوشه نیز یک مأمور دوگانه وفادار است. فوشه در دوره پر از هیاهو با بازتاب دادن به اطرافیانش قدرت یافت و شکوفا شد. در طول انقلاب فرانسه او یک ژاکوب تندرو بود. پس از ترور او یک جمهوری خواه میانه رو و در زمان ناپلئون امپریالیستی متحد شد که ناپلئون او را شرافت بخشید و دوک اوترانتو کرد. اگر ناپلئون اسلحه کندن خاک روی مردم را به دست می گرفت، فوشه مطمئن می شد که خاک روی ناپلئون و همه افراد دیگر وجود دارد. همچنین به او اجازه داد تا برنامه ها و خواسته های امپراتور را پیش بینی کند، به طوری که بتواند احساسات رئیسش را حتی قبل از بیان آنها بازگو کند. فوشه با استفاده از استراتژی آینه‌ای از اقدامات خود محافظت می‌کرد و می‌توانست بدون گرفتار شدن در عمل حرکات تهاجمی را طراحی کند.
این قدرت بازتاب اطرافیان شماست. ابتدا این احساس را به مردم می دهید که افکار و اهداف آنها را به اشتراک می گذارید. دوم، اگر آنها مشکوک به داشتن انگیزه های پنهانی هستند، آینه شما را در برابر آنها محافظت می کند و آنها را از کشف استراتژی شما باز می دارد. در نهایت این باعث خشم و ناراحتی آنها می شود. با بازی دوئل رعد و برق آنها را می دزدید، ابتکار عمل آنها را می مکید و احساس درماندگی در آنها ایجاد می کنید. همچنین این توانایی را به دست می آورید که انتخاب کنید چه زمانی و چگونه آنها را ناآرام کنید. راهی دیگر برای رسیدن به قدرت و آینه انرژی ذهنی شما را ذخیره می کند. صرفاً تکرار حرکات دیگران فضای لازم را به شما برای توسعه استراتژی خود می دهد. رعایت قانون 2. دولتمرد جاه طلب ژنرال آلیک باندس آتن در اوایل کار خود سلاحی مهیب ساخت که منبع قدرت او شد. در هر مواجهه با دیگران حالات و ذائقه آنها را حس می کرد. سپس کلمات و اعمال خود را با دقت به گونه‌ای تنظیم می نمود که منعکس کننده خواسته های درونی آنها باشد. او آنها را با این ایده اغوا می کرد که ارزش‌هایشان برتر از ارزش‌های دیگران و هدفشان الگو برداری از آنها یا کمک به آنها برای تحقق رویاهایشان است. تعداد کمی می توانستند در برابر جذابیت او مقاومت کنند. اولین کسی که تحت طلسم او قرار گرفت سقراط فیلسوف بود. آلیکباندس مخالف آرمان سقراطی درباره سادگی و راستگویی بود. او تجملاتی زندگی می‌کرد و کاملاً غیر اصولی بود. با این حال هر زمان که سقراط را ملاقات می‌کرد متانت پیرمرد را به تصویر می‌کشید. ساده غذا می‌خورد، در پیاده‌روهای طولانی با سقراط همراه می‌شد و فقط از فلسفه و فضیلت صحبت می‌کرد. سقراط کاملاً فریب نخورد. او از زندگی دیگر آلیکباندس غافل نبود. این فقط او را در برابر منطقی آسیب پذیر کرد که از او چاپلوسی میکرد. فقط من چنین قدرتی بر او دارم. این احساس سقراط را مست کرد، کسی که تحسین کننده و حامی سرسخت آلیکباندس شد. حتی یک روز جان خود را برای نجات مرد جوان در نبرد به خطر انداخت. آتنیان آلیکباندس را بزرگترین خطیب خود می دانستند، زیرا او توانایی عجیبی در هماهنگی با آرزوهای مخاطبانش و بازتاب خواسته های آنها داشت. او بزرگترین سخنرانی های خود را در حمایت از حمله به سیسیل انجام داد که به نظر او ثروت زیادی برای آتن و شکوه بی حد و حصر برای خود به ارمغان می آورد. این سخنرانی ها آتش جوانان آتنی را برای تسخیر سرزمین ها برای خود به جای زندگی از پیروزی های اجدادشان بیان می کرد. همچنین او سخنان خود را طوری تنظیم کرد که حس نوستالژی مردان مسن را نسبت به سالهای شکوهی که آتن یونانیان را علیه ایران رهبری می کرد منعکس کند. سپس به ایجاد یک امپراتوری ادامه داد. تمام آتن اکنون رویای فتح سیسیل را در سر می پروراندند. نقشه آلیکباندس تصویب و او به عنوان فرمانده لشکرکشی منصوب شد. با این حال در حالی که آلیکباندس تهاجم به سیسیل را رهبری می کرد، برخی از آتنیان اتهامات علیه او مبنی بر بی احترامی به مجسمه های مقدس ساختند. او می‌دانست که اگر به خانه بازگردد دشمنانش او را اعدام می‌کنند. بنابراین در آخرین لحظه ناوگان آتن را ترک و به دشمن سرسخت آتن اسپارتا فرار کرد. اسپارتی‌ها از این مرد بزرگ کنار خود استقبال کردند و در عین حال از او به دلیل قدرتش برحذر بودند. آلیکباندس عاشق تجمل بود. اسپارتها مردمی جنگجو بودند که ریاضت را می‌پرستیدند و می‌ترسیدند
جوانی آنها را فاسد کند. اما برای تسکین آنها آلیکباندس که به اسپارت رسید اصلاً آنطور که انتظار داشتند نبود. او موهای خود را اصلاح نکرده بود، همانطور که آنها انجام می‌دادند. حمام آب سرد می‌گرفت، نان می‌خورد و لباسهای ساده می‌پوشید. برای اسپارتی‌ها این نشان می‌داد که او روش زندگی آنها را برتر از آتنیان می‌دانست، بزرگتر از آنها. او به جای زاده شدن اسپارتی بودن را انتخاب کرده بود. بنابراین باید بیش از دیگران مورد احترام قرار گیرد. آنها تحت طلسم او قرار گرفتند و قدرت‌های زیادی به او دادند. متاسفانه آلیکباندس به ندرت می‌دانست که چگونه جذابیت خود را مهار کند. او موفق شد همسر پادشاه اسپارت را اغوا و او را باردار کند. هنگامی که این موضوع علنی گردید، یک بار دیگر مجبور شد برای جان خود فرار کند. این بار آلیکباندس به ایران فرار کرد، جایی که ناگهان از سادگی اسپارتی به پذیرش سبک زندگی مجلل ایرانی تا آخرین جزئیات رفت. البته برای ایرانیان بسیار متملق بود که می‌دیدند یونانی با قد و قامت آلیکباندس فرهنگ خود را ترجیح می‌داد و آنها به او افتخارات، سرزمین و قدرت می‌دادند. هنگامی که توسط آینه اغوا شدند، متوجه نشدند که آلیکباندس در پشت این سپر در حال انجام بازی دوگانه است و مخفیانه به آتنی‌ها در جنگ با اسپارت کمک می‌کند. تفسیر: آلیکباندس در اوایل زندگی سیاسی خود به کشفی دست یافت که کل رویکرد او را نسبت به قدرت تغییر داد. او شخصیتی رنگارنگ و نیرومند داشت، اما وقتی درباره ایده های خود با افراد دیگر بحث می کرد، عده‌ای را به دست می آورد و در عین حال بسیاری دیگر را از خود دور می کرد. او به این باور رسید که راز برتری بر تعداد زیاد تحمیل رنگ‌های خود نیست، بلکه جذب رنگ‌های اطرافیانش مانند آفتاب پرست است. هنگامی که مردم به این حقه دست می‌زنند، فریب‌هایی که او به تمرین می‌پرداخت برای آنها نامرئی بودند. درک کنید، هر کس در پوسته خودشیفتگی خود پیچیده است. وقتی سعی می کنید منیت خود را به آنها تحمیل کنید، یک دیوار بالا می رود و مقاومت افزایش می یابد. با این حال، با انعکاسشان آنها را به نوعی جذبه خودشیفتگی سوق می دهد. آنها به روح خود خیره می شوند. در واقع این به طور کامل توسط شما ساخته شده است. هنگامی که از آینه برای اغوای آنها استفاده کردید، قدرت زیادی بر آنها خواهید داشت. البته شایان ذکر است که خطرات استفاده بی‌رویه از آینه وجود دارد. در حضور آلیکباندس مردم احساس بزرگی می کردند، گویی نفسهایشان دوچندان شده بود. اما هنگامی که او رفت، احساس پوچی و کمرنگ شدن کردند و وقتی دیدند که او در حال آینه گردیده، به آنها خیانت شده است. استفاده بیش از حد آلیکباندس از اثر آینه‌ای باعث شد که تمام مردم احساس سوء استفاده کنند، به طوری که او دائما مجبور بود از مکانی به مکان دیگر فرار کند. در واقع آلیکباندس آنقدر اسپارتی ها را عصبانی کرد که سرانجام او را به قتل رساندند. خیلی جلو رفته بود. آینه اغواگر باید با احتیاط و تبعیض استفاده شود. رعایت قانون 3. در سال 1652 بارونس که اخیراً بیوه شده بود، خانواده خود را از روم به پاریس نقل مکان کرد، جایی که می توانست روی نفوذ حمایت برادرش کاردینال مارازین، نخست وزیر فرانسه، حساب کند. از 5 دختر بارونس، 4 دختر با زیبایی و روحیه عالی خود دربار را خیره کردند. این خواهرزاده های جذاب و بدنام کاردینال به نام مازارینت ها شناخته شدند و به زودی خود را به مهمترین وظایف دربار دعوت کردند.
یکی از دختران ماری مانچلی این خوششانسی را نداشت، زیرا او فاقد زیبایی و لطف خواهرانش بود. در نهایت از ماری مانچلی متنفر شدند، زیرا احساس می‌کردند که او چهره خانواده را خراب کرده است. خانواده‌اش سعی کردند او را متقاعد کنند که وارد صومعه‌ای شود، جایی که او کمتر شرمنده باشد، اما او نپذیرفت. در عوض او خود را به تحصیلات اختصاص داد، لاتین و یونانی را یاد گرفت، زبان فرانسه را کامل کرد و مهارت‌های موسیقی خود را تمرین نمود. در موارد نادری که خانواده به او اجازه شرکت در امور دربار را می‌دادند، او خود را به گونه‌ای تربیت می‌کرد که شنونده‌ای باهوش باشد و افراد را بر اساس نقاط ضعف و خواسته‌های پنهانشان اندازه بگیرد. هنگامی که سرانجام در سال 1657 با پادشاه آینده لوئیس 14 ملاقات کرد، لوئیس 17 ساله و ماری 18 ساله بود. تصمیم گرفت که به دلیل دشمنی با خانواده و عمویش راهی بیابد تا این مرد جوان را عاشق خود کند. این کاری به ظاهر غیر ممکن برای چنین دختری با ظاهر ساده بود، اما ماری پادشاه آینده را از نزدیک وارسی کرد. او متوجه شد که سبکسری خواهرانش او را خوشنود نمی کند و احساس کرد که از مکر و سیاست‌های کوچکی که در اطرافش می‌گذشت متنفر است. او می‌دید که طبیعتی رمانتیک دارد، رمان‌های ماجراجویی می‌خواند. اصرار داشت که در رأس ارتش‌هایش راهپیمایی کند. آرمان‌های بلند و اشتیاق به شکوه داشت. دربار این خیالات او را نپذیرفت. این یک دنیای پیش پا افتاده و سطحی بود که او را خسته می کرد. ماری می دید که کلید قلب لویی ساختن آینه است که فانتزی‌ها و اشتیاق جوانیش را برای شکوه و عشق منعکس می کند. برای شروع او خود را در رمان‌ها، شعرها و نمایشنامه‌های عاشقانه غوطه‌ور کرد که می دانست پادشاه جوان با ولع می خواند. وقتی لویی شروع به عاشقانه گفتگو با او کرد، با خوشحالی از چیزهایی صحبت می نمود که روح او را تحریک می کرد. نه این مد یا آن شایعات، بلکه عشق درباری، کارهای شوالیه های بزرگ، اشرافیت پادشاهان و قهرمانان گذشته. آتش او را برای شکوه با خلق تصویری از یک پادشاه بزرگ و برتر که می توانست آرزوی تبدیل شدن به او را داشته باشد پرورش داد. در واقع تخیل او را تحریک کرد. از آنجایی که پادشاه آینده خورشید زمان بیشتری را در حضور ماری سپری می کرد، سرانجام مشخص شد که او عاشق زن جوان دربار شده است. او با وحشت خواهران و مادرش توجه ماری را به خود جلب کرد. پادشاه او را در لشکرکشی‌های نظامیش به همراه آورد و نشان داد که ماری را در جایی که می توانست در حال رفتن به نبرد تماشا کند قرار داد. او حتی به ماری قول داد که با او ازدواج و او را ملکه کند. با این حال مازارین هرگز اجازه نمی دهد پادشاه با خواهرزاده‌اش ازدواج کند، زنی که نمی توانست هیچ اتحاد دیپلماتیک یا سلطنتی برای فرانسه به ارمغان بیاورد. لویی مجبور شد با شاهزاده خانم اسپانیا یا اتریش ازدواج کند. در سال 1658 لویی تسلیم فشار شد و موافقت کرد که اولین رابطه عاشقانه زندگی خود را قطع کند. او این کار را با تأسف فراوان انجام داد و در پایان زندگی خود اذعان کرد که هرگز کسی را به اندازه ماری دوست نداشته است. تفسیر: ماری بازی اغواگر را به کمال انجام داد. ابتدا یک قدم به عقب رفت تا طعمه خود را وارسی کند. اغوای اغلب از اولین قدم عبور نمی کند، زیرا بسیار تهاجمی است. اولین حرکت همیشه باید یک عقب نشینی باشد. ماری با بررسی از راه دور پادشاه متوجه شد که چه چیزی را
از دیگران متمایز می کند. آرمان‌های عالی، طبیعت رمانتیک و دور نگه داشتن او از سیاست‌های کوچک. گام بعدی ماری این بود که آینه‌ای برای این آرزوهای پنهان لویی بسازد و به او اجازه دهد نگاهی اجمالی به آنچه خودش می تواند باشد بیندازد. یک پادشاه خداگونه این آینه چندین کارکرد داشت، از جمله ارضای نفس لویی با دادن نگاهی دوگانه به او، همچنین به طور انحصاری روی او متمرکز بود تا اینکه احساس را به او بدهد که ماری تنها برای او وجود دارد. احاطه شده توسط گروهی از درباریان، مکر که فقط منافع شخصی خود را در دل داشتند، نمیتوانست تحت تاثیر این تمرکز فداکارانه قرار نگیرد. سرانجام آینه ماری ایدئالی را برای او به وجود آورد. هیچ چیز نمیتواند مست کننده تر از این باشد که کسی بازتابی ایدئال از او داشته باشد. در واقع این ماری بود که تصویر پادشاه خورشید را خلق کرد. در حقیقت لویی بعداً به نقش عظیمی که در شکل دادن به تصویر درخشان او از خود ایفا کرده بود اعتراف کرد. این قدرت آینه اغواگر است. با 2 برابر کردن ذائقه و آرمان‌های هدف، توجه شما را به روانشناسی او نشان می‌دهد. توجهی جذاب‌تر از هر تعقیب تهاجمی. ببینید که چه چیزی طرف مقابل را متمایز می‌کند. سپس آینه‌ای که آن را منعکس می‌کند بالا نگه دارید و آن را از او بیرون بیاورید. با انعکاس آرمان‌هایشان خیالات قدرت و عظمت آنها را تغذیه کنید. بعد تسلیم خواهند شد. رعایت قانون 4. در سال 1538 با مرگ مادرش هلنا، تزار 8 ساله آینده روسیه ایوان 4 یا ایوان مخوف یتیم شد. برای 5 سال بعد او شاهد بود که طبقه شاهزاده پسران کشور را به وحشت انداختند. هر از گاهی برای تمسخر ایوان جوان تاج و عصا بر سر او می‌گذاشتند و بر تخت می نشاندند. وقتی پاهای کوچک پسر روی لبه صندلی آویزان می شدند می خندیدند. او را از روی صندلی بلند می کردند و از مردی به مرد دیگر در هوا می سپردند و باعث می شد که او درماندگی خود را در مقایسه با آنها احساس کند. هنگامی که ایوان 13 ساله بود، شجاعانه رهبر بویار را به قتل رساند و به سلطنت رسید. در چند دهه بعد او برای تسلط بر قدرت پسران تلاش کرد، اما آنها همچنان به مبارزه با او ادامه دادند. در سال 1575 تلاش‌های ایوان برای دگرگونی روسیه و شکست دادن دشمنانش او را خسته کرده بود. در همین حال رعایای او به شدت از جنگ‌های بی‌پایانش، پلیس مخفی او، پسران مغلوب و ظالم شکایت می‌کردند. وزرای خود او شروع به زیر سوال بردن حرکات او کردند. بالاخره سیر شده بود. در سال 1564 او به طور موقت تاج و تخت را رها و رعایای خود را مجبور کرد که او را به قدرت بازگرداند. حالا او این استراتژی را یک قدم جلوتر برد و از سلطنت کنار رفت. ایوان برای جانشینی او یک ژنرال از خود، سیمئون، را به سلطنت رساند. اما اگرچه سیمئون اخیراً به مسیحیت گرویده بود، در اصل یک تارتار و بر تخت نشستن او توهینی به رعایای ایوان بود، زیرا روس‌ها به تارتارها به عنوان افراد فرودست و کافر نگاه می‌کردند. با این حال ایوان دستور داد که همه روس‌ها از جمله پسران از فرمانروای جدید او اطاعت کنند و در حالی که سیمئون به کرملین نقل مکان می‌کرد، ایوان در خانه‌ای محقر در حومه مسکو زندگی می‌کرد که از آنجا گاهی از کاخ دیدن می‌کرد. مقابل تاج و تخت تعظیم می‌نمود، میان پسران دیگر می‌نشست و با فروتنی از سیمئون درخواست لطف می‌کرد. با گذشت زمان مشخص شد که سیمئون نوعی بدل پادشاه است. او مانند ایوان لباس می‌پوشید و رفتار می‌کرد، اما هیچ قدرت واقعی نداشت،
زیرا هیچ کس واقعا از او اطاعت نمی کرد. پسران دربار که آنقدر بزرگ شده بودند که به یاد بیاورند به ایوان در کودکی طعنه می زدند، با نشاندن او بر تخت سلطنت این ارتباط را دیدند. آنها باعث شده بودند که ایوان احساس کند یک مدعی ضعیف است. بنابراین اکنون او با قرار دادن یک مدعی ضعیف بر تخت سلطنت آنها را آینه کرد. ایوان برای 2 سال طولانی آینه سیمئون را در برابر مردم روسیه نگه داشت. آینه گفت: ناله و نافرمانی تو از من تزاری بدون قدرت واقعی ساخته، پس من به تو منعکس خواهم کرد که قدرت واقعی نداره. تو به من بی احترامی کردی، پس من هم همین کار رو با تو و روسیه رو تبدیل به مایه خنده دنیا می کنم. در سال 1577 به نام مردم روسیه پسران تنبیه شده بار دیگر به ایوان التماس کردند که به تاج و تخت بازگردد و او نیز چنین کرد. او تا زمان مرگش در سال 1584 به عنوان تزار زندگی کرد و توطئه‌ها، شکایت‌ها و حدس زدن‌ها همراه با سیمئون ناپدید شدند. تفسیر: در سال 1564 پس از تهدید به کناره‌گیری به ایوان قدرت مطلق داده شد، اما این قدرت‌ها به آرامی از بین رفتند، زیرا هر بخش از جامعه، پسران، کلیسا و دولت برای کنترل بیشتر رقابت می‌کردند. جنگ‌های خارجی کشور را خسته کرده و اختلافات داخلی افزایش یافته بودند و تلاش‌های ایوان برای پاسخ با تحقیر مواجه شد. روسیه تبدیل به نوعی کلاس درس پرهیاهو شده بود که در آن دانش آموزان آشکارا به معلم می‌خندیدند. اگر صدایش را بلند یا شکایت می‌کرد، فقط با مقاومت بیشتری روبرو می‌شد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.